چرا امکان زیاد داره که بازار پس دوباره بالا بره. حالا 20%، 30%، 40% نمیفهمیم، ولی میتونیم حدس بزنیم در کدام قیمت ها میتونه بازار دوباره منفی یا نزولی شود. حالا بازار که دیدیم که روندش نزولی است و شاید هم امتداد داشته باشه، شاید هم دراز مدت ما نزولی بریم، شاید هم کوتاه مدت باشه، ولی چند چیزی هست که در گذشته مارکت او کارا انجام شده. پس بریم ببینیم که چرا اتریوم و بیت کوین میتونه پس دوباره رشد بکنه. حالا عدد کوتاهی می باشه و وقتی رشد میکنه پس دوباره ما تغییر روند میبینیم. چی کارا رو باید انجام بدیم؟ دو سناریو هستی که ریسک تا بلند ببری، فعلا خرید بزنی و منتظر باشی که در قیمت پس دوباره بازار برگشت داشته باشه. این که منتظر باشی که بازار برگشت نخوره، منطقه رو شورت بگیری با یک استاپ لاس دقیق و به حسابی شده. حالا اینجا منطقه عرضه بود. ببینید قیمت $4800 و قیمت عرضه 4800 بود و قیمت از اینجا افت داشت تقریبا 42%. عین شکل ما سالهای گذشته هم داشتیم. اینجا داشتیم چند درصد بالا پایین رفت، 60% بازار پایین رفت. در فقط 2 هفته، مثلا اینجا یک هفته، در 2 هفته تقریبا بازار 60% پایین رفت. از قیمت 4300 افت داشت به $1700 آمریکایی و بعدش دوباره بعد از ازی که ایتیج از قبلی خود دوباره نزولی شد 54%، یعنی 54% پایین رفت از بازار. دوباره اینجا بازار آمد چند درصد پایین رفت، از البته از سقف قبلیش 65%. یعنی که اگر میانگین میگیریم 50% مارکت میتونه که نزولی شود، 40 50 60% می باشه تا فعلا 45%. حالا 50% هم مثلا اینجا ببین 2450 که آخرین جایش بتونه قیمت که مارکت به واکنش داده $2500 آمریکایی، 2400 500 به این محدوده ها می باشه. که نمیشه منطقه را ما منطقه بگیریم یا محدوده میتونیم که این منطقه را برای خود بگیریم، یعنی منطقه‌ای که محدوده ای که ما بتونیم اونجا بالایش ترید بازی کنیم. نمیتونیم قیمت مختصر برش بتیم یا قیمت واضح برش بتیم که این قیمت 100% واکنش میده بازار. اینجا منطقه خرید باز دوباره برای ما فعال میشه. چی که شاید به قیمت 2100 2200 یا هم که قیمت باشه 2400 2500. این منطقه خرید برای ما باز میشه. چرا بازار پس بالا باید بره؟ ببینید بازار هر قدری که پایین میاد یا هر قدری که بالا میره تغییر روند می داشته باشه. به خاطر یک کسایی که اینجا خرید زدن سیو سود میکنن، کسایی که فیوچرز میزنن شورت میگیرن، کسایی که حالا به هر دلیلی که هست. ببینید یک چیزی که منطقی اگه فکر بکنید داخل مارکت که چرا مثلا پوزیشن های فیوچرز کسایی که شورت گرفته بازار میتونن تکان بده به این شکل می باشه. یک کسی که مثلا اینجا فرض بکنین چندین میلیون دلار از این منطقه مثلا از این منطقه شروع شده، این منطقه کلش مکمل شورت گرفته شده. مثلا فرض بکنین صدها میلیون دلار اینجا شورت گرفته شده. حالا اینا یک روز هست که باید بسته بکنن پوزیشن خود، نه؟ حالا مثلا فرض بکن ضریب 10 گرفته باشه اینجا تا اینجا مثلا 42% 400% در فایده است، میخواد که بفروشه. 1 میلیون دلار 2 میلیون دلار شورت گرفته، ریسکش هم خیلی بالا است. بر تو خرید میزنه. هر کندل سبز که اینجا میبینی خرید زده میشه. یک کسایی که اسپات اینجا خریده بودن اینجا فروختن، دوم شورت ها فعال شد، سوم بانک ها بیان به زور قیمت آوردن پایین به خاطر که مردم فروشنده باشه، اوضاع اقتصادی، جنگ، هر حرف دیگه میتونه که باشه. ولی اینجا فروش شده، قیمت خود به خود پایین نمیاد تا اینکه فروش نشه. وقتی فروش شده اینجا کسایی که پوزیشن شورت گرفتن داخل صرافی‌ها، فرض بکن میگی ما اتریوم میخوایم شورت بگیریم، قیمت اتریوم 4800، حالا فرض کنیم 5000 قیمت اتریوم 5000 است، من میخوام شورت بگیرم به خاطر قیمت اتریوم میتونه $2500 آمریکایی شود. صرافی اتریومی که خودش داره را بر تو قرض میده با لورج بالا و اون برو با چی کم روش میکنی. اگه تو باورمند به سی قیمت پایین میاد برو بفروشه. وقتی تو میفروشی قیمت پس دوباره پایین میاد و تو از سرجم کل پول به صرافی کمیشن خود میتی و فایده خود گرفت. و زمانی که تو مثلا فرض کن 10 دانه اتریوم شورت گرفته بودی، اینجا دوباره همون صرافی 10 دانه اتریوم خودم میخره. اینجا 10 دانه اتریوم خود پس دوباره میخره، چون 1000 دانه اتریوم داشت داداش به دو قرض و زمانی که پوزیشن بسته کردی اتوماتیک میاد اتریوم خودم میخره. و چی میشه اگر قیمت مثلا از 5000 بالا رفت، اگر مثلا به این منطقه رسید تو لیکوید میشی. صرافی چی میکنه؟ میبینه که چقدر پیسه که تو موندی عمود 10 دانه اتریوم زیر پس پورا میکنه نمیکنه. زمانی که 10 دانه اتریوم تو میخوای سبقت بگیری بالا بری، اتوماتیک لیکوید میکنه و میره 10 دانه اتریوم خود پس دوباره میخره. اینجا قیمت یک دفعه شارپی بالا میره و وقت دوباره میفتم اینجا شارپی میتونه که قیمت پس دوباره بالا بره به خاطر که بسیاری از پوزیشن ها لیکوید میشه و پوزیشن های زیادی دیگه تبدیل به پوزیشن لانگ میشه. پس از این خاطر قیمت میتونه که اینجا پس دوباره بالا بره. حالا ترند مثلا مکمل میکشه میشه و اینجا نیاز نیست و اینجا ما که از مناطق اساسی و کلیدی است. حالا فرض بکنیم این منطقه را ما نگهداری بکنیم که اینجا می باشه. این منطقه است که بازار میتونه واکنش تا هنوز واکنش خیلی خوب برای ما نشان داد. 2717 بود که ما با تیم وی پی خریدیم یک کم اتریوم با امید که بالا بره. حالا کس نمیفهمه تا کجا
خود بالا رفت بازار اصلا هیچ کس نمیفهمه، ولی ما معتقد به این قیمت یک پول بک بزنیم، در پول بک بتونیم که ما خارج شیم. فرض بکنین اینجا بازار از سقف خود که 4800 بود سال 2021 آمد پایین چند از 55% پایین آمد و از 55% چند درصد دیگه رشد کرد، چند 62% دیگه رشد کرد. حالا 62% هم نمیگیریم، کمتر از 62% ما میگیریم. حالا از این منطقه که هست، حالا فرض کنیم امی آخریش بگیریم 60، حالا مثلا این قیمت 2400 2500 بگیریم، 60% هم نه، 64% 65%، 60% میگیریم که 3990 یعنی $4000 آمریکایی. پس دوباره ایتریوم واحد شوه، ما میتونیم که پس دوباره سود بگیریم، چند از 60% بتونیم که از بازار سود بگیریم. پس به این مناسبه که بازار درست است که پایین آمده ولی یک پول بک میزنه. اینجا کسایی که شورت گرفته، کسایی که اینجا شورت گرفته، کسایی که اینجا شورت گرفته، اینجا شورت گرفته، اینجا شورت گرفته، اینجا پس پوزیشن خود بسته میکنه. وقتی پوزیشن بسته شد صرافی پس دوباره اسطای خود میخره. وقتی اسطای خود صرافی خرید پس قیمت میتونه که جهتش رو به بالا ببرن و قیمت وقتی رو به بالا میره بازار یک نفس میکشه. پس دوباره همین کسایی که اینجا شورت گرفته بودن، همین کسایی که اینجا فروخته بودن و اسپات هایی که اینجا فروخته بودن شروع میکنن به خرید اینجا، به خرید اینجا. کسایی که اسپات است میبینن تغییر روند شده و پس دوباره شروع میکنن به فروختن اینجا کوتاه مدت و کسایی که اینجا شورت گرفتن اینجا بسته کردن پوزیشن خود، باز دوباره اینا چی میکنن؟ شورت میگیرن. به خاطر که یک نفری که اینجا شورت گرفته باشن منتظر نمیشنه که اینجا پس دوباره نصف فایده بره باز دوباره پایین بیه، یک قدر صبر نمیکنن. و از خاطر وقتی پوزیشن آمد فایده خود گرفتن اینجا پس دوباره پوزیشن بسته میکنن یا صبر میکنن یا اینجا مثلا وارد میشن یا اینجا پس دوباره وارد میشه که قدم بعدی بازار بگیره. و روند دوم بازار نزولی خواد بود. حالا نظر من شاید هم امکان داره روند بسیار خوب شود، کلگی بازی بخوره و قیمت ایتریوم بالا بره و از خاطر ما اینجا میتونیم که یک قسمت از پول خود ورود بکنیم و منتظر باشیم که قیمت به کجا میره. اگر هم که بازار افت داشت و قیمت مثلا 1400 شد، قیمت های 1400 1300 و 1200 یا ایتریوم خیلی ارزان است و به نظر من چشم بسته شاید ایتریوم و ارزهای دیجیتال برو به این قیمت ها من دوباره بخرم، چون پس دوباره مطمئن هستم که پس دوباره بالا میره و میتونه برای من 200-300% فایده را ایتریوم برای من بده. حالا بازار CME را اگر ببینیم، بازار بیت کوین، این تحلیل از هفته های گذشته بود که من برای شما گذاشته بودم که بازار میتونه که بره کجا، بازار میتونه پایین بره چند درصد دیگه. قیمت ها اینجا بود که 11% حتی از 11% هم پایین رفت. قیمتایی که اینجا برای شما کشیدم نزدیک به اینجا است. قیمت 78000 $80000 آمریکایی است. یکی از قیمتایی که من میتونم بابت از این پوزیشن باز بکنم یا پوزیشن فیوچرز باز بکنم. حالا کسایی که نمیفهمن کدوم صرافی برن فیوچرز باز کنن، صرافی وکس لینکش داخل دیسکریپشن است، کلیک میکنین. اولا برای شما بونس اولیه میده، وقتی شما برین ثبت نام بکنین $30000 هم میتونین که برین بگین. در ویدیوی قبلی گفتیم، در ویدیوی خود صرافی وکس هم گفتیم، در این بالا است میتونین که برین ببینین و اگر دپوزیت بکنین $100 و $500 هم حجم ترید شما باشه، برای شما به شکل رایگان $30 رایگان میته که میتونین با این ترید بکنین. اگر شما $1 میلیون ولیومتون شده برای شما $500 دیگه رایگان میته که میتونین بونس ها رو بگیرین و اینجا فیوچرز بازی کنین، فیس کمتر میگیرن نسبت به دیگرا و صرافی بهتر هم است. و خودم از این استفاده میکنم و اینجا میتونم که پوزیشن های لانگ امروش بگیرم. قیمت مثلا 81000 شده، قیمت میایه ما دو نمه میتونم که پوزیشن برای بازار فعلا بگیرم. دو نمه پوزیشنی که در دو جای مختلف هم منتظر پوزیشن های خود میباشم. حالا هر دقیقه میتونه که اینا تغییر بخوره. اولا قیمت 79000 78000 اینجا اگر مارکت برسه یک پوزیشن لانگ و باز میکنم، چون میفهم قیمت شارپی می پایین و همه گیرم میترسم میفروشم و اینجا ما دقیقاً کار میکنم و لانگ میگیرم. دقیقاً کاری که میکنم لانگ خواد بود. این منطقه عرضه است که بیت کوین میتونه پس دوباره واکنش نشون بده. این است که من دوباره پس تا نرسیده به این منطقه عرضه اینجا قیمت 17000 18000 پس دوباره بیت کوین خود سودا میکنم و فعلا هم منتظر هستم که قیمت بیت کوین 78000 79000 80000 شوه. من یک پوزیشن لانگ باز میکنم داخل مارکت و ایران منتظر می باشم. یا اینکه قیمت بیاد پس دوباره به قیمت مثلا 19000 10000 برسه. چرا میگم قیمت 19000 10000 برسه؟ که بازار چندین بار اینجا واکنش داد، یک بار، دو بار، سه بار، چهار بار شکستانده شده. پس دوباره این منطقه تقاضا برای مارکت شده، ببینین اینجا، ولی شکستانده شده اینجا. وقتی پس دوباره شکستانده میشه این منطقه تبدیل میشه به منطقه چی؟ به منطقه عرضه که جهت روند تغییر میده. پس دوباره میتونه که قیمت پایین بیاد. یکی خب منتظر از اینجا باشم قیمت 78000 شوه. بعد از اینکه به قیمت رسید من پس دوباره میتونم اینجا شورت بگیرم. بعد از دیدن یک کندل مثلا این قسمی یک کندل دوجی یا کندل
پین بار بتونم پوزیشن باز کنم، استاپ لاس خود بانم قیمت 1,17,000 و بیارم پایین هی تا کلو تا $80,000 آمریکایی را. به این شکل دو پوزیشن میگیرم. در بینا ریسکم خیلی بالا میره. اگر من بیام مثلا فرض بکنم به این قیمت که هسته بهم اینجا خرید فیوچرز بزنم و استاپ لاس خودم بیارم مثلا فرض بکنیم به اینجا بگذارم، فایدهش تقریبا برای من ریشیو 1.46 برای من میته، ولی این قسمی اگر بریم 3.93 برای من 4 برای من تقریبا میته. اگر بیام منتظر باشم به قیمت ها برای من ریوارد ریشیو 4.5 یا برای من میته که به نظر من قشنگتر از نظر منتظر باشیم. بدون شک بازار به دو جهت میره، یا پایین یا بالا میره. اگر بالا رفت اونجا شورت میشه، اگر پایین رفت اینجا لانگ گرفته میشه داخل مارکت و فعلا چیزی هست که من میتونم منتظرش باشم که کار انجام شه. و دوم، لطفا از آلت کوین ها دوری بکنین وقتی زمانی که بازار مطمئن نیست کدام طرف میره. اگر تجربه کافی دارین اوکی، ولی اگر ندارین آلت کوین ها دوری بکنین، فقط بالای بیت کوین و اتریوم ترید بکنین که یک دفعه پولای خود صفر نکنین. اگر هم که داخل افغانستان هستین صرافی بایننس میتونین که برین ثبت نام بکنین و اونجا ترید بکنین، هم فیوچرز کار میکنه هم اسپات. اگر شما داخل صرافی نمیفهم آمریکا هستین یا داخل اروپا هستین، صرافی ها برای شما کار نمیته. صرافی وکس بدون اعراض هویت تا 30-40 دانه بیت کوین میتونین خرید فروش بکنین، فیس کمتر میگیره. اونجا جایی است که خود من فیوچرز بعض اوقات بازی میکنم و شما میتونین که از استفاده بکنین، ولی قبل از او حتما برین خودتون در موردش برین بررسی بکنین و بخونین چگونه صرافی است و بعدش لینک دسکریپشن است میتونین از او استفاده بکنین، هم فیس کمتر بتین و هم مزایای بیشتری داره که شما از این لینک استفاده بکنین. اگر هم هر زمان به هر مشکل شما برخورین داخل وبسایت ما میشین، در بخش چت با تیم ما صحبت میکنین، یو آیدی تون روان میکنین که میگین که ما با همچون مشکل برخوردیم، پولای ما قید شده، مشکل داریم، لطفا نمیره با تیم در میان بگذارین. ما حتما با تیم صحبت میکنیم، میگیم که خودتون با سپورتش میتونین مسیج بکنین. صرافی جدید است و خیلی هم خوب کار میکنه. شب و روز خوب خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزا.